یکی از قدیمی ترین درختای دنیا سیبه. در سراسر دنیا این درخت برای میوه‌اش کشت میشد. منشأ این درخت آسیای مرکزیه. پس از هزاران سال از کشتش که در آسیا و اروپا میگذشت، توسط مهاجران اروپایی به آمریکا برده شد. سیب از خانواده روزاسه هست. پس حتی در صنعت عطرسازی هم کاربرد داره. در آن زمان در آمریکا مرسوم بود اگر یک فرد 50 عدد درخت رو در یک زمینی میکاشت، صاحب اون زمینه میشد. سیب در برخی فرهنگ‌ها از اهمیت مذهبی و اسطوره‌ای و حتی علمی بالایی برخورداره، مثل سیبی که باعث رانده شدن آدم و حوا از بهشت شد. این درخت سیب در باغ ادون نزدیک رود فرات بود که تا الان این باغو کسی پیدا نکرده. علم فیزیک هم مدیون سیبه. میدونید که سیب بود که به سر نیوتن خورد و باعث شد که قانون گرانش رو کشف کنه. یه چیز جالب دیگه اینه که بدونید بعضیا ترس از سیب خوردن دارن که به فوبیای مالوس دومستیکا معروفه. حالا یه تعدادی از مزایای سیبو که برای سلامتی انسان خیلی مهمه با هم بشنویم. سیب سرشار از فیبره. مالئیک اسید زیادی هم داره که باعث میشه سنگ صفرا رو از بین ببره. باعث کاهش فشار خون هم میشه. 2.5 میلی گرم بر داره که طبق سازمان سلامت بدن انسان به میزان 1 تا 3 میلی گرم نیاز داره. در ضمن سیب برای افزایش عملکرد مغز هم خیلی مفیده. خطر ابتلا به پارکینسون رو هم کم میکنه. تقریباً 10 میلی گرم ویتامین C داره و 15 گرم قند. دیگه جالب اینه که بدونید اگر روزی 1 عدد سیب هم بخوری 7000 سال طول میکشه تا تمام رقماشو امتحان کرده باشین. هسته سیب سم سیانید داره، ولی اصلاً نگران نباشید. باید 200 تا هسته سیب بخورید تا تاثیر بذاره. حالا میخواید بدونید چرا سیب روی آب وای میسته؟ پس کپشن رو مطالعه کنید.